سلام خدمت همه عزیزان. داخل این ویدیو قراره با هم درس دهم کتاب 54 واژه ضروری رو بررسی بکنیم. داخل ویدیو قبلی درس ایرادی به طور کامل بررسی شد. تو این ویدیو رسیدیم درس دهم. این درس با یه جمله آغاز شده، گفته clearness is the most important matter in the use of words. یعنی شفافیت و وضوح از مهمترین مسائل داخل استفاده کردن از کلمات هستش که واقعا هم درسته. و کلمه اولی هم که این درس باش شروع شده اکسل هستش که اکسل ما از صفتش استفاده کنیم، مثلا میگیم excellent به معنی بسیار عالی، عالی. اینجا اکسل ولی به عنوان فعل هستش. do better than, be better than. A. Because he was so small, Larry could not excel in sports. میگه به خاطر اینکه قدش کوتاه بود نمیتونست داخل ورزش ها بهترین باشه. B. At least Hannah had the security of knowing that she excelled in swimming. میگه حداقل این بود که هانا این اطمینان رو داشت که توی شنا کردن عالی کار میکنه. اینجا سکیوریتی به معنی اطمینان، به معنی امنیت و اینجور چیزا نیستش. اینجا به معنی sure, certain، اطمینان هستش. اما C. Clarence Darrow wanted to become a prominent lawyer but he felt that he must first excel in study of history. میگه که خب اول فکر که برای یه وکیل مهم و معتبری بشه، ولی بعدش احساس کرد که بعد داخل مطالب تاریخی مطالعه داشته باشه. کلمه دوم feminine of women or girls. When my sister wants to look feminine she changed from dungarees into a dress. dungarees فکرم یه نوع لباس باشه و یه نوع پارچه هم هستش، البته یه نوع خاصی نداره. B ولی مهمه. Answer can always be counted on to give the feminine viewpoint. اول اینکه viewpoint آخر جمله به چه معناست؟ opinion، idea، همه اینا معنی میده، نظر. اما نکته مهمترش اینجاست. Answer can always be counted on. یعنی چی؟ یعنی میشه روش حساب کرد. واقعا هم داریم از خود فعل count استفاده میکنیم دیگه. Can always be counted on to give the feminine viewpoint. یعنی نظرات مرتبط با زنان رو ارائه بده، میشه روش حساب کنیم. پس از این استفاده بکنیم. C. My brother is ashamed to cry at a sad movie because people might think he's behaving in a feminine manner. خب دقت بکنید که میبینید ashamed هایلایت شده. میخوایم تفاوت ashamed و shamed رو با هم بررسی بکنیم. وقتی میگیم I'm shamed یعنی من به طور پیش‌فرض آدم خجالتی هستم. I'm shamed. ولی وقتی میگیم که he is ashamed یعنی اون به خاطر کاری که انجام داده یا به خاطر اتفاقی که افتاده شرمنده است، خجالت زده است. این تفاوت ashamed و shamed که اینجا داره میگه اگه گریه بکنه شرمنده میشه چون فکر میکنه که رفتار زنونه. و اما کلمه بعدی mount کلا به معنی جنبش و حرکت اینا هستش، ولی تو مثالایی که داخل این درس هستش معنی سوار شدن و بالا رفتن. مثال اول نگاه کنیم. Congressman Jones mounted the platform to make his speech. make his speech داشتیم به معنی سخنرانی کردن. میگه که اون عضو از کنگره در واقع بالای سکو رفت و سخنرانیشو انجام بده. B. The watchman mounted the tower to see if there were any people in the vicinity. خب اینم که vicinity هم داخل درس قبلی داشتیم معنی اطراف، فلو اطراف، around. The watchman میشه نگهبان، the security man. و مثال C. My sister couldn't mount the horse too, so they gave her a pony instead. خب پانی میشه گرز، یعنی در واقع خیلی اسب گنده‌ای نبوده دیگه، معروف هست که پانی. My sister couldn't mount the horse. اینجا mount نگاه کن، اینجا معنی سوار شدنه، یعنی نمیتونه مثلا سوار اسب بشه. ولی اگه مثلا بالا نگاه کنیم مثلا میگه از برج بالا رفت، یا اونجا میگه از سکو رفت بالا. Compete. Try hard to get something wanted by others, be a rival. The former champion was challenged to compete for the tennis title. خب compete اصلا به معنی رقابت کردنه که اسمش هم ما میگیم competition. پس compete رقابت کردن. The former champion
was challenged to compete for the tennis title. میگه که به چالش کشیده شد برای اون جایزه تنیس، مسابقات تنیس تا رقابت بکنه. B. The runner was reluctant to compete in front of his parents for the first time. خب reluctant به معنی unwilling هستش دیگه. اینجا که در نگاه اول بخونیم میگیم مثلا چون پدر مادرش اومدن این خیلی مشتاقه، این خیلی خوشحاله، مثلا ذوق داره، در صورتی که داره کلا برعکس اینو میگه، اصلا هیچ اشتیاقی نداره، شوقی نداره، اصلا دلش اینو نمیخواد. مثلا همین باید به این معنای صفت ها توجه بکنیم. C. When the amateur became a pro, he had to compete against better men. که فکر میکنم واضح باشه. اما کلمه بعدی dread. dread دقیقا مخالف look forward. از چه نظر؟ ما میگیم I'm looking forward to do my homework, do exercise یا هر فعالیت دیگه، یعنی مشتاق اینم، علاقه دارم، در به در دنبال اینم که فلان کار رو انجام بدم. اما وقتی میگیم dread دیگه dread کلا منفیش کن، یعنی میگیم من اصلا از این فراریم. look forward to with fear greatly causing great fear. مثال اول رو نگاه کنیم. The poor student dreaded going to school each morning. یعنی ازش فراری، اصلا دوست نداره. بعد اگه دقت هم بکنیم بعد dread چی اومده؟ going اومده، یعنی یه فعل جراند اومده که تو مثال سی من خط کشیدم دقیقا going رو. دومی He had a dread feeling about the challenge he was about to face. میگه که اون یه ترسی داشت، اگه دقت بکنیم خودش هم گفته fear greatly، یعنی کلا حس ترس هم معنا میده. He had a dread feeling about the challenge he was about to face. و C. I dread going into that deserted house. Deserted house معنی خونه خالی از افراد و ساکن رو میگن deserted house، خونه متروکه در واقع. کلمه شیشم masculine of men male. The boy became more masculine as he got older. B. It's undeniable that his birth made him look masculine. Undeniable یعنی غیر قابل انکار. بیرد هم که میشه ریش. و C. The girls like Jerry because of his masculine ways. مشخصه. اما کلمه هفتم menace threat. Larry's lack of respect made him a menace to his parents. lack of respect یعنی کمبود چی؟ کمبود احترام، نبود احترام، باعث شده که یه تهدید حساب بشه واسه والدینش. B. The torrents of rain were a menace to the farmers' crops. خب crops یعنی محصولات کشاورزی، محصولات زراعی کلا از crop استفاده میشه. و torrent of rain هم که دیگه بگم قشنگ 3-4 درصد پشت سر هم داره میاد، اون شدت زیادی از بارون رو ما از این کالکولیشن استفاده کنیم. torrent of rain یه تهدیدی بود برای محصولات کشاورزی. C. Sergeant Foy's raw language was an obvious menace to the reputation of the entire police department. خب reputation به معنی آوازه است. popularity اون مشهور بودن، محبوب بودن و آوازه رو از reputation استفاده. سرجنت اول جمله به معنی رتبانه، ستوان، فلانی مثلا. و obvious هم که ستاره گذاشته این داخل درس قبلی بوده، خیلی هم مشخصه دیگه، معنی مبرهم واضح. کلمه هشتم tendency learning movement in a certain direction. A. My algebra teacher has a tendency to forget the students' names. عادت، خوی، کلا attitude، desire. این دیزایری که میگم فکر کنم مثال دوم یا سوم باشه به معنی اشتیاق، اما attitude به طور کلی معنی میده tendency. B. His tendency was to work hard in the morning and then to take it easy in the afternoon. و مثال C. The tendency in all human beings is to try to survive. خب میل، علاقه، سرشت، اخلاق، همه اینا معنی میده. فقط دقت بکنیم که تو مثل C. The tendency in all human beings یعنی انسانیت،
یعنی ما اگه بخوایم بگیم انسانیت از human beings استفاده میکنیم. کلمه بعدی underestimate set too low a value amount or rate. A. I admit that I underestimate the power in the bulky fighter's frame. underestimate یعنی دست کم گرفتن. underestimate یعنی set too low a value، دست کم گرفتن. مثلا اول مثلا میگی من اعتراف میکنم که اون قدرت اون سربازا رو سرباز عجیم رو دست کم گرفتم. underestimate. این under کلا با هر فعلی که میاد یه معنای کم بودن بهش میده. این under کلا به معنای کم بودن، ولی مخالفش over، یعنی معنای بیش از حد. overrated underrated. B. Undoubtedly the boss underestimated his employees' ability to work hard. میگه قطعا اون رئیس در واقع توانایی کارکناشو دست کم گرفته بود تا سخت کار بکنن. See, the value of our house was underestimated by at least $2,000. و اما کلمه دهم victorious having won a victory conquering. A. Playing in New Jersey, the Jets were victorious 2 years in a row. این 2 years in a row به چه معناست؟ ما فرض کنیم میخوایم بگیم که 2 سال پشت سر هم. فکر کنم اکثرمون یا نگیم یا بگیم 2 years consecutive, 2 years chronological، یا از اینجور عبارت ها استفاده کنیم که خودمون رو بیشتر سخت میکنیم جمله رو. به جاش میایم میگیم 2 years in a row، یعنی 2 سال متوالی، 2 سال پشت سر هم. پس یه اصطلاحی مثلا ادورب زمان یاد گرفتیم دیگه. Playing in New Jersey, the Jets were victorious 2 years in a row. B. Terry faced the challenge with the bad attitude that he could not be victorious. واقعا مثالش چیز خاصی نداره. این اتیتود هم که داخل بگم خودم سینونیمش رو گفتم، یعنی نگرش، نظر، علاقه، رفتارم معنی میده. C. Our girls volleyball squad was victorious over the taller team. اسکواد معنی ترکیب. 11. Numerous very many several. numerous متعدد، یعنی فارسی بخوایم بگیم متعدد. A. Critics review numerous movies every week. میگه منتقدا ریویو، البته این فعل خاصی هم هستش برای فیلم و سریال و اینا، کتاب هم استفاده میشه. نقد به معنی نقد کردن هستش، به معنی یاد آوردن هم ما خودمون استفاده میکنیم. تو این در واقع رسانه ها و انتقاد ها به معنی در واقع آنالیز یا نقد مثلا فلان فیلم استفاده میشه. B. Dr. Fisher had resisted accepting money from the poor woman on numerous house calls. resisted یعنی چی؟ یعنی مقاومت کردن. had resisted accepting money from the poor woman on numerous house calls. و مثال C. The debater used numerous documents to back up his statements. back up ما میگیم چی؟ مثلا back up بگیر اینا، ولی اینجا back up به معنی support، حمایت کردن، مشخص کردن هم معنی میده. و کلمه 12 flexible easily bent willing to yield. یعنی چی؟ یعنی منعطف. تو فارسی میگیم flexible منعطفه. A. The toy was flexible and the baby could bend it easily. bend معنی خم کردن. B. Remaining flexible Nick listened to arguments from both sides. فقط مد نظرمون نیست دیگه، کلا انعطاف پذیری، چه از لحاظ اخلاقی چه فیزیکی. C. A mouse's flexible body allows it to squeeze through narrow openings. squeeze به معنی فشار دادن. narrow میشه باریک، thin. مخالفش دقیقا میشه thick، کلفت. و میرسیم به بخش words in useش. ببینم رفت. میرسیم به بخش words in useش که خیلی ساده است، یعنی این درس خیلی چیز خاصی نداره. Bet on the blunt. Can women excel as jockeys in big time horse racing?
جوکیز به معنی اسب سوارکارها. Years ago, the feminine touch was kept out of racing. یعنی دور از ذهن بود، دور از دسترس بود، یعنی کلا سمتش نمیرفتن. But now at tracks all over the country, women mount horses and compete with men. اینجا women mount horses یعنی سوار اسباشون میشن and compete with men، یعنی با مردا رقابت میکنن. Many of whom dread the whole idea. Their masculine image they feel may be threatened. Also, some offer the weak argument that females are a menace on the track. یعنی زنان یه تهدیدن تو مسابقه. But as we all know, we should resist the tendency to underestimate the power of women. A few female jockeys have been victorious in numerous races, and this is probably what has put the male jockeys in a rage. یعنی اونا رو تحت فشار گذاشته، باعث شده اونا عصبانی بشن. It would be wise if the men were more flexible in their attitudes toward women athletes. این اتلیت که معنی ورزشکارانه، یه اتلتیک هم که داره به معنی کلا باشگاه ورزشی، جمع ورزشی. A few female jockeys have been victorious in numerous races. یعنی چی؟ یعنی اینا پیروز بودن، این روی پیروزی رو داشتن تو مسابقات متعددی. Numerous races and this is probably what has put the male jockeys in a rage. بعضی وقتا میان مثلا میگن این this is رو خط میکشن، میگن این دیسه به چی در واقع داره اشاره میکنه. And this is probably what has put male jockeys in a rage. rage که معنی خشم، نکل درس قبلی هم داشتیم دیگه. نکته خاصی پیدا نکنم داشته باشه. ممنون که تا اینجا درس و این ویدیو با ما همراه بودید.